امشب در 24 خبر فوری: ایالات متحده یک عضو سپاه رو به طرح‌ریزی برای قتل جان بولتون متهم کرده. به گفته وزارت دادگستری آمریکا، انگیزه احتمالی شهرام پورصفی انتقام مرگ قاسم سلیمانی بوده. گفتگو با خود جان بولتون، مشاور پیشین امنیت ملی آمریکا، تا دقایق دیگه. تایمز اسرائیل گفته مقامات این کشور بازگشت ایران به توافق هسته‌ای رو نامحتمل و خوشبینی اروپا رو ساختگی میدونن. و روس‌ها مشغول آموزش کار با پهپادهای ایرانی. از شاهد 129 و شاهد 191 در جنگ اوکراین استفاده خواهد شد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام به شما. وزارت دادگستری آمریکا در بیانیه‌ای اعلام کرده یک ایرانی به نام شهرام پورصفی ملقب به مهدی رضایی از جانب سپاه پاسداران جمهوری اسلامی ایران تلاش کرده یک شهروند آمریکایی رو در داخل خاک آمریکا استخدام کنه تا جان بولتون، مشاور امنیت ملی سابق آمریکا، رو به قتل برسونه. دادگستری آمریکا گفته این اقدام ظاهراً در انتقام قتل قاسم سلیمانی صورت گرفته. پورصفی بر اساس شکایتی که امروز عمومی شده متهم به زمینه‌چینی برای قتلی بین‌المللی در آگهی تعقیب FBI گفته شده که او در یک مراوده آنلاین که از مهر 1400 شروع شده و تا بهار امسال ادامه پیدا کرده، مبلغ $300,000 به شکل رمز ارز برای قتل جان بولتون به یک شهروند آمریکایی در واشنگتن دی سی یا مریلند پیشنهاد داده. جان بولتون ساعت پیش در بیانیه گفته در حالی که در حال حاضر نمیشه خیلی مسائل رو علنا گفت، یک نکته غیر قابل انکار وجود داره که حاکمان ایران دروغگو، تروریست و دشمن آمریکا هستند. تعهد اونها به اهداف افراطی و ضد آمریکایی تغییری نکرده. بولتون گفته تعهدات اونها بی‌ارزشه و تهدیدات جهانی ایران رو به افزایشه. جک سالیوان، مشاور امنیت ملی آمریکا، هم در بیانیه فوری به ایران هشدار داده و گفته اگر ایران به هر یک از شهروندان آمریکایی که در حال حاضر یا گذشته به دولت آمریکا خدمت کردن حمله کنه، با عواقب به گفته او شدیدی روبرو میشه. همکارم سمیرا قرایی از مقابل وزارت دادگستری با ما. سمیرا، چه جزئیات بیشتری میدونیم در مورد آنچه که وزارت دادگستری گفته؟ فرداد، وزارت دادگستری امروز چهارشنبه این پرونده رو علنی کرد. یک شکایتنامه رو FBI جمعه هفته گذشته 5 ماه اوت تنظیم کرده. شکایتنامه بسیار طولانی هست، 28 صفحه شکایتنامه است و در اون تمامی جزئیات مربوط به اون چه که این افسر سپاه قدس پاسداران جمهوری اسلامی ایران تصمیم داشته انجام بده آمده. بر اساس جزئیاتی که در این شکایتنامه اومده، حداقل از آخر مهر ماه 1400 پورصفی با فردی در ایالات متحده در ارتباط قرار میگیره که این فرد ریز صحبت‌های خودش و ریز مراودات و تمامی جزئیات اون عملیاتی که پورصفی در ذهن داشته در اختیار FBI قرار میداده و FBI میدونسته که این عملیات از چه قرار هست. ابتدا صحبت از این بوده که این فرد بتونه یک قاتل رو اجیر بکنه، اجاره بکنه که جان بولتون رو به قتل برسونن. یکی از راههایی که پورصفی توصیه میکنه و فکر میگه که میتونه جان بولتون به این شکل به قتل برسه از طریق تصادف با ماشین هست و میگه که اگر قاتلی رو بتونی اجیر بکنی $200,000 به شکل رمز ارز ما به اون قاتل میدیم، $50,000 هم در اختیار تو قرار میگیره. این مبلغ با چانه زنی های بعدی به $300,000 افزایش پیدا میکنه. البته این فرد که راجبش داریم صحبت میکنیم در نهایت فقط $100، اون هم در 2 پرداخت به شکل رمز ارز میتونه از افسر سپاه پاسداران دریافت بکنه. همچنین فرد میگه که اگر این عملیات رو به درستی انجام بدی، عملیات‌های بعدی هم خواهد بود و یک عملیات $1,000,000 رو راجبش صحبت میکنه که مشخص نیست چه کسی رو در ذهن داره. جزئیاتی که آمده در گزارش FBI، در شکایتنامه FBI، جزئیات بسیار مفصلی هست راجع به اینکه روی کدوم پیغام رسان‌ها، اپلیکیشن‌های مسنجرها با هم صحبت می‌کردند و دقیقاً پورصفی چه چیزهایی از این فرد در داخل آمریکا میخواسته. با این همه اون چیزی که الان ما داریم واقعا شاید 2 هفته بعد از اینه که ما در رابطه با پرونده مسیح علی نژاد داریم میشنویم. انتهای این هفته نه هفته گذشته بود، در واقع ابتدای هفته در ایران که مسئله پرونده مسیح علی نژاد مطرح شد و جمعه همون هفته زمانی هستش که صحبت میشه در واقع FBI یک دونه
FBI یه پرونده رو باز میکنه. مسئله‌ای که مورد توجه خود جان بولتون هم قرار میگیره که میگه فقط مسئله من نیستم، فقط نوک پیکان جمهوری اسلامی ایران متوجه من نیست. که با هم بشنویم فرداد این صحبت‌ها رو. این موضوعیه که توسط جمهوری اسلامی علیه یک مقام سابق دولت امریکا اتفاق افتاده. من تنها کسی نیستم که آیت الله تهران قصد ترورش رو دارن. حکومت ایران یه همچین چیزیه. تلاش برای احیای توافق هسته‌ای با این حکومت از نظر استراتژیک اشتباه وحشتناکی برای امریکا و دوستانمون در خاورمیانه است. جمهوری اسلامی نه فقط مقامات دولتی سابق امریکا بلکه شهروندان ما رو هم تهدید میکنه. این رژیم دروغگو، قاتل و دشمن ایالات متحده امریکاست. جان بولتون بود، مشاور پیشین امنیت ملی در دولت ترامپ. خود آقای بولتون کمی پیشتر با ما هم حرف زد، درست قبل از برنامه. همکارانم دارن ترجمهش رو انجام میدن، به زودی پخش میکنیم. سمیرا، اشاره کردی به اینکه احتمالاً کسانی دیگری هم ممکنه مد نظر بوده باشند. اکسیوس داره به نقل از آقای پومپئو میگه که ظاهراً یکی از منابع در وزارت دادگستری آمریکا به مایک پومپئو، وزیر خارجه پیشین در همون دولت ترامپ، هم گفتن که او هم یکی دیگر از اهداف همین حمله ظاهراً بوده. فرداد، اصلا ممکنه فردی که راجبش در شکایتنامه FBI صحبت شده و $1,000,000 برای کشتنش دستمزد تعیین شده آقای پومپئو باشه. بارها ما از حالا رسانه‌های نزدیک به سپاه پاسداران در داخل ایران، از تصنیم، از فارس شنیدیم که بر پیگیری در واقع خونخواهی قاسم سلیمانی مسئله جدی است برای جمهوری اسلامی ایران و در زمانی که قاسم سلیمانی کشته می‌شد آقای پومپئو وزارت امور خارجه رو بر عهده داشت. آقای بولتون مشاور امنیت ملی بود و مشخصه که این افراد هدف‌های اصلی جمهوری اسلامی ایران هستند. حتی در دورانی که مذاکرات در حال برگزاری بود، اگر یادت باشه، یکی از زمانی که بحث سپاه مطرح شد، چند هفته بعد از اون دولت بایدن از جمهوری اسلامی ایران خواست که پرونده خونخواهی قاسم سلیمانی رو کنار بگذاره و دیگه اون رو پیگیری نکنه. با این همه دیدیم که ایران جواب مثبتی به اون خواست آمریکا نداد و حالا این مسئله‌ای که در رابطه با آقای بولتون عمومی شده، این چیزی است که از پاییز سال گذشته در جریان بوده و چه بسا که پرونده‌هایی در رابطه با آقای پومپئو هم وجود داشته باشه که مطابق قوانین اینجا زمانی عمومی خواهد شد که حالا شکایتنامه اولا ثبت بشه، مثل این مورد که شکایتنامه FBI هفته گذشته ثبت شده بود و پرونده تشکیل شده بود و بعد به وزارت دادگستری بیاد و دادگستری بتونه اون رو به عنوان اطلاعات عمومی مهرمومش رو باز بکنه و در اختیار رسانه‌ها قرار بده. سمیرا، یه چیزی که بر من خیلی جلب توجه میکنه، نمیخوام بگم این هشدارها و تهدیدها تهدیدات جدی نیستن، بدون شک هستن، اما اینکه چقدر به شکل ابتدایی در بسیاری از این موارد پیش میرن. مثلا همین متن گفتگوهای این فردی که متهم هست رو داریم میبینیم، ظاهرا اون نفر اولی که باهاش حرف زده اتفاقا دست کم فارسی زبان بوده، احتمالاً ایرانی تبار بوده. بهش یک جایی داره در پیام رسان واتساپ میگه که صبحت بخیر، عکس لطفاً یادت نره داداش. یعنی ادبیاتی که دارن استفاده میکنن، متدهایی که دارن استفاده میکنن، به نظر خیلی ابتدایی میاد. دقیقاً. البته معتقدند که پیام رسان‌هایی که دارن ازش استفاده میکنن پیام رسان‌های امنی هست و در 2 مورد مشخص FBI اجازه گرفته تا بتونه که به سراغ اکانت‌ها و حساب‌های کاربری پورصفی بره، بتونه اونها رو باز بکنه. به زعم داشتن کار قابل اطمینانی انجام میدادن، کاری انجام میدادند که احتمالاً ردگیری نمیتونستن بشن. این مسئله رمز ارز رو هم به خاطر همین انتخاب کرده بودن. در شکایتنامه FBI حتی آمده که به این فردی که حالا مورد اشاره FBI هست میگه که تصدیق میکنم، حواسم که لحظه پرت شد فرداد، متاسفم، به اون میگه که به خاطر عملیات هایی که ناکام بوده و جمهوری اسلامی ایران می‌خواسته انجام بده و این عملیات ها ناکام مونده، ما الان تصمیم گرفتیم که به سمت رمز ارز بریم و چندین پرداخت متوالی هم انجام نخواهیم داد. در یک پرداخت همه اینها رو به شما خواهیم داد، چون اون فرد ازش خواسته بوده که پیش پرداخت بدن یا موبایلی خریده بودن $250. از این مأمور سپاه خواسته بودن که اون $250 رو حالا بده و این هم گفته بوده که ما یک پرداخت کلی انجام میدیم، اون هم بعد از قتل جان بولتون هست و پیشتر از اون انجام نمیدیم. شگفت انگیزه واقعا. ممنونم از تو سمیرا قرایی از مقابل وزارت دادگستری اینجا در واشنگتن دی سی با ما.
همونطور که بهتون گفتم دقایق پیش مصاحبه انجام دادیم با جان بولتون و ابتدا از او پرسیدم که آیا از این خبر متعجب شده؟ نه، من متعجب نبودم اصلا، چرا که به من گفته شده بود از طریق FBI از سال 2020 که تهدیدهای در این زمینه از طریق ایران وجود داره و FBI در واقع این وظیفه رو دارن که به من بگن که هشدار بدن و این رو به من دادن، این هشدار رو، و به طور کلی مسائل کلی رو با من در میون میذاشتن تا در 2021 در واقع معلوم شد که سیکرت سرویس بخش سیکرت سرویس از من حمایت کرد و از من مواظبت کرد. برای مدت زیاد این مسئله ادامه پیدا شد و در واقع این داکیومنت ها وجود این مدارک رو من ندیدم تا الان امروز مشخص شد و در واقع معلوم شد که تهدید زیادی وجود داره در این زمینه. اظهارات جان بولتون بود که کمی پیشتر قبل از شروع برنامه با من صحبت میکرد. به نظر میرسه که او تنها هدف هم نبوده. همین سوال ازش پرسیدم که به نظر میاد که اهداف دیگری هم مد نظر مهاجم احتمالی بوده. آیا فکر میکنه دولت آمریکا اقدامات کافی و موثری در این مورد تا حالا انجام داده یا نه؟ من فکر میکنم که تعداد افرادی که تهدید متوجهشون هست خیلی بیشتر از اون چیزی است که شما گفتین. نمیتونم اسمها رو بگم، ولی این نشون میده که شخصیت دولت ایران به چه صورت، ویژگیش به چه صورتیه و ایالات متحده هنوز این کار رو که لازمه باید انجام بده که جلوگیری بکنه از این کارها رو، ایران رو متوقف بکنه از این کار و در واقع هنوز دولت امریکا داره تهدید میکنه مردم آمریکا رو، علیرغم اینکه خیلی‌ها رو کشته و باید در واقع به جای این کارهایی که انجام شده این کارها ادامه پیدا بکنه. مثلا این کاری که دادگاه امروز انجام داده که نشون بده که ما جدی هستیم سر این مسئله و یک مثالی رو برای بقیه هم درست بکنه و نشون بده که ما در مقابل تمام این شیوه های مختلف تروریسم دولت امریکا وایسادیم در تمام شیوه هاش و همچنین عواقب کار هسته‌ایش و مردم هسته‌ایش رو باید متوجه بشه و به همین دلیل این مسئله ادامه پیدا میکنه. از جان بولتون پرسیدم به نظرش این تهدیدات باید به عنوان بخشی از مذاکرات برجام با ایران هم مطرح بشه؟ فکر میکنم که بخشی از مسئله اصلی این در واقع دیل 2015 یک مشکل اساسی داشت و اون بود که این رو تشخیص نمیداد که آیت الله خامنه‌ای دو تا ذهن داره، یه ذهن تروریستی و یک ذهن در واقع که می اومد و صحبت میکرد. به همین دلیل این در واقع توافقنامه‌ای که انجام شد مسائل اصلی مثل تروریسم رو مورد خطاب قرار نمیداد و اونها رو مورد توجه قرار نمیداد. به همین دلیل این فعالیت‌های جمهوری اسلامی ادامه پیدا کرد و معلومه که اینها قابل اعتماد نیستن. به همین دلیل که این تهدیدها و این ترورها ادامه پیدا میکنه. از مشاور پیشین امنیت ملی آمریکا پرسیدم به نظر میرسه که این تهدیدها از زمان قتل قاسم سلیمانی بیشتر شده. اگر میتونست زمان رو به عقب برگردونه آیا باز هم از این اقدام دولت ترامپ حمایت میکرد یا به رئیس جمهوری پیشین آمریکا پیشنهاد میداد که قاسم سلیمانی رو نکشه؟ سلیمانی یک تروریست بود و دولت ایران از 1979 موقعی که دیپلمات‌های آمریکایی رو بازداشت کرد و اونها رو تهدید کرد به مرگ و کسای دیگر آمریکایی‌ها رو کشت در لبنان در جای مختلف و بعد آمریکایی‌های بیشتری رو در عراق کشت از طریق میلیشیایی که اونجا وجود داشت که برش کار می‌کردن هم و اهداف حتی غیر نظامی و دیپلمات‌ها رو هم هدف قرار داد. حالا در واقع آمریکایی‌ها رو در خاک آمریکا مورد هدف قرار دادن این قابل قبول نیست. بله این تهدید رشد کرده ولی برای مدت زیادی این رشد انجام شده. این یک رژیم خطرناک و غیر قابل اعتماده. گفتگویی بود با جان بولتون مشاور پیشین امنیت ملی در دولت ترامپ. ایران سابقه طولانی در تلاش برای ترور شهروندانی داره که اونها رو تهدید میدونه، اما دولت آمریکا سابقه طولانی تری داره در حفاظت از کشور و پاسخگو کردن کسانی که امنیت شهروندان ما رو تهدید میکنند. تحقیقات اخیر برای این پرونده تنها یه نمونه از عملکرد فوق‌العاده FBI که هر روز با همکاری مجریان قانون در سطوح ایالتی، فدرال، محلی و همینطور متحدانمون در خارج از کشور برای
برای حفظ امنیت انجام میشه. FBI تمام منابع موجود رو برای شناسایی و نابودی این دست اقدامات انجام میده. بیانیه ویدئویی وزارت دادگستری ایالات متحده آمریکا و همینطور FBI پلیس فدرال این کشور بود در مورد اتهاماتی که در مورد شنیدید. به گفته مقامات وزارت دادگستری آمریکا، شهرام پورصفی 45 ساله هنوز در بازداشت نیست و خارج از آمریکا، احتمالاً در ایران زندگی میکنه. پورصفی در صورت دستگیری و اعلام جرم به 10 تا 15 سال زندان محکوم میشه. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لندن و اینجا در استودیو همکارم مراد ویسی به ما پیوسته. با مراد شروع میکنم. در بخش قابل توجهی از این گزارش 28 صفحه‌ای که وزارت دادگستری منتشر کرده، وقتی به متن چت‌های یا گفتگوهای این متهم رجوع می‌کنیم و به عکس‌ها و به پیشنهاداتی که داده، یک شلختگی و یک واقعا در بعضی موارد تعجبی آدم متوجهش میشه که چگونه است که واقعا چنین عملیاتی که به نظر باید خیلی پیچیده بیاد ولی خیلی ساده بهش نگاه کردن. اسم این پدیده رو میشه گذاشت تروریسم هیئتی، یعنی ضمنی که خطرناکه ولی کار به نظر میاد داره هیئتی انجام میشه نه حرفه‌ای. ضمنی که خطرناکه میخواد بکشه ولی یک نوع شلختگی، یلخ بازی، اصلا یه چیزایی توشه که غیر قابل باوره که شما برید مثلا به یک کسی پیدا کنید، بهت پول میدم برو عکس بگیر، داره قدم میزنه ترورش کن. البته این در خیلی جاها در جمهوری اسلامی دیده میشه. شما دیپلماتش هم که در اروپا گرفتن، خب بمب رو از عقب ماشین ببری بدی به چند نفر، اونجا هم کار هیئتی صورت گرفت. موشکی که دارن به اسرائیل میزنن، یه دفعه موشک دوباره میاد پایین میخوره توی غزه، کودک‌ها رو میکشه. به نظرم ما اگه با یه مجلس هیئتی روبرو هستیم، با یه دولت هیئتی روبرو هستیم، تروریسمش هم هیئتیه. آیا به این معناست که خطرناک نیست؟ نه، خطرناکه. حتما میخواد خانم علی نژاد رو بکشه، حتما میخواد جون بولتون رو بکشه، حتما میخواد در اروپا بمبگذاری بکنه و خطرناکه و نهادها باید کار خودشون رو بکنن. ولی از اون طرف شما موقعی که نگاه میکنید، شبیه اینی که یه کسایی رو از هیئت آوردن کارا رو دادن دستشون. در مثلا هند موقع بمبگذاری میکنن، فقط شیشه چند تا ماشین در مقابل سفارت اسرائیل خورد میشه. در یه جای دیگه در تایلند بود، کجا بود، بمب تو دست بمبگذار منفجر شد. در اروپا اینجوری شد، حالا اینجوری. من اسم این پدیده رو میذارم تروریسم هیئتی. بسیار خطرناکه ولی قدرتمند نیست. آقای آرامش، همونطور که همکارم آقای ویسی هم اشاره کردن، اگر اسمش هم این تروریسم هیئتی بذاریم خیلی شلخته است به نظر اونطوری که رو کاغذ میبینیم، ولی به این معنا نیستش که خطرناک نیست. بعضی موقع بعضی سعی میکنن از فیلم‌های سینمایی تقلید کنن، ولی این از اون لول هم پایین‌تره. یعنی استفاده از واتساپ که بالاخره یک کمپانی آمریکایی است و صاحبش فیسبوکه و بعد از اون هم فکر کنن که استفاده از واتساپ امنه. نه، شما با گرفتن حکم تفتیش فدرال از طرف قاضی فدرال، چه NSA که سازمان امنیت ملی است و زیر وزارت دفاع هست و با همچین تهدیدات خارجی رو در روز، و چه FBI که پلیس فدرال و بزرگترین سازمان هم انتظامی و هم ضد اطلاعاتی در آمریکا است، خیلی راحت میتونن این پیغام ها رو بخونن. من اول که داشتم این پیغام ها رو می‌خوندم در این مورد نمیتونم قاطعانه باهاتون هم موافق باشم که میتونن به راحتی پیام ها رو بخونن. یعنی اگر واقعا رمزگذاری دو طرفه شده باشه، میدونیم که بارها FBI و مقامات پلیس‌های محلی در آمریکا با همین شرکت فیسبوک، با اپل، با شرکت‌های دیگه سر همین رمزگذاری ها مشکل داشتن. در این مورد خاص به نظر میرسه که کسی که در این سوی آمریکا بوده و داشته پیام ها رو میگرفته، حالا یا مأمور FBI بوده یا همکاری کرده یا پیداش کردن بالاخره. یعنی حتی اسکرین شات خود تلفن را هم داریم، خود تلفن رو در دست داشتن ماموران FBI. من منظورم اینه که شما اگر حکم قضایی بگیرید، شرکت مربوطه مجبور هست که به شما تمامی اون مکالمات رو تحویل بده، هرچند که دارد سخت‌تر میشه. یعنی با داشتن حکم سرچ وارنت، تفتیش فدرال، نه فقط اون دیوایس، نه فقط اون آلت مخابره، بلکه محتویات مخابراتی هم میتونه تحویل داده بشه. و نکته دوم، مسئله این هستش که رصد اینها فقط از طرف FBI نیست. رصد مکالماتی که منشأش، یکی از منشأش در خارج از ایالات متحده است، از لحاظ قانونی برای سازمان امنیت ملی National Security Agency که زیر مجموعه وزارت دفاع است، قانونی هست. هرچند که در این مسئله بسیار اختلاف نظر هست. قضیه آقای اسنودن اینها هم سر یکی از مسائل این بود. ولی برگردیم سر اون چیزی که بهش میگن sources and methods، منابع و متدهای کار اطلاعاتی انجام دادن. من داشتم این مطلب رو میخوندم، اول فکر کردم جوکه در این حد
مسخره بود که شما هم یکیشو فهمیده بودید که بله عکس هم بگیر و داداش و فلان اینها. نکته دوم، دفعه اول نیست که جمهوری اسلامی به خاطر نداشتن نیروهای زبده یا نیروهای اطلاعاتی و عملیاتی بود که مهم است در خاک آمریکا تصمیم میگیره که بیاد اشخاص و گروه‌های ثالث و رابع رو اجیر بکنه، همونطوری که چند سال پیش برای کشتن سفیر عربستان سعودی در واشنگتن دی سی در کافه خیلی مشهور میلانو رفته بود به یک شخصی که اون شخص ثالث میخواد گروه‌های تبهکار مواد مخدر رابع رو اجیر بکند و خب بالاخره FBI اون رو رصد کرد. میخوام بگم که به خاطر اینکه قطعیت هستن تا مقدار زیادی در ایالات متحده، در اروپا اینطور نیست، ولی قطعیت هستن در ایالات متحده به خاطر تا حد زیادی از لحاظ عملیاتی هم کارشون یه مقداری سخت داره. و نکته آخر، شما در مجموع نگاه کنید ببینید اسرائیل الان چه کرده با سپاه در ایران، اسرائیل الان چه کرده با سپاه در منطقه. خب این شگفت انگیز نیستش که ببینید حتی نه از لحاظ ضد اطلاعاتی، نه از لحاظ ضد جاسوسی، بلکه از لحاظ اطلاعات و عملیات و طراحی عملیات اینها انقدر بدوی فکر میکنن و انقدر از لحاظ هم تشکیلاتی و هم از لحاظ تعلیماتی بدوی هستن. مسئله فقط مسئله داخل ایران نیست که سپاه اسرائیل میاد اونجا عناصر اینها رو میگیره، از اونها استنتاق میکنه، خانه از پایبست ایران است. و دلیلش هم این هست، من این رو خود آقای ویسی هم چند بار گفتن، دلیلش این هست قوای قهریه جمهوری اسلامی تمرکزش بر ترساندن مردم و سرکوب مردمه، نه برای ایجاد امنیت. عملا اطلاعات و ضد اطلاعاتش بیشتر برای ترساندن مردم و قوای قهریهش برای اذیت کردن مردم داخل ایران هست. وگرنه اگر نگاه بکنید ببینید که این کارهایی که در سالهای اخیر با کمک آمریکا اسرائیل کرده در خاک ایران واقعا بی‌نظیر بوده و این یک آبروریزی بزرگی هست، هم از لحاظ داخلی و الان که می‌بینیم از لحاظ عملیات در خارج از مرزهای ایران اینها پشت سر هم شکست می‌خورن، ولی گهگاهی هم که موفقیت‌هایی دارن و موفقیت هم به صورت خیلی کریه و با اکراه دارن میگم موفقیت، کسی مثلا روح الله زم رو فریب میدن و اون رو میکشن، اون عملاً باز هم به خاطر مستمعین داخلی و مصرف داخلی است که بگوین عجب قدرت امنیتی اطلاعاتی دارن، در صورتی که می‌بینید از لحاظ جاسوسی، ضد جاسوسی و از لحاظ سیطره منطقه‌ای و بین‌المللی واقعاً یک خرس پوشالی است، یک پلنگ کاغذی است. مراد، از بخش عملیاتی مشخص هستش که بسیار بدوی است، همونطور که آقای آرامش هم به درستی اشاره کردن، ولی از نظر سیاسی واقعا چه فکر میکنن در تهران؟ یعنی گمانشون این هستش که ما شاید وزیر خارجه پومپئو یا مشاور پیشین امنیت ملی کاخ سفید آقای جان بولتون رو میکشیم و اتفاق خاصی نمیفته، همچین برداشتی دارن احتمالاً. ببینید اونها تلقیشون اینه که ما هر چقدر بریم جلو بایدن از مذاکرات هسته‌ای خارج نمیشه. کما اینکه امروز متاسفانه دیدم یه مقام آمریکایی به رویترز گفته مسئله کشتن بولتون از مسئله دیپلماسی هسته‌ای جداست، اون رو تحت تاثیر قرار نمیده. خب این حرفا تشویق کننده ایران به این کاری که بلژیک میکنه که میخواد یک تروریست رو پس بده به ایران، این مشوق دولت ایران. خب میریم کار تروریستی میکنیم، اگرم بازداشتش کردن فوقش مبادلهش میکنیم، یا اگر بازداشتش کردن به مسئله هسته‌ای لطمه نمیزنه. در حالی که شما نمیتونید بین اسماعیل قاآنی که تلاش میکنه جان بولتون رو بکشه با علی باقری که جلو رابرت مالی نشسته تفاوتی قائل بشید. علی باقری نماینده همون حکومته و اسماعیل قاآنی هم نماینده همون حکومته و رابرت مالی و جان بولتون نمیتونن نماینده دو تا جناح متفاوت آمریکا باشن، نماینده دو دولت متفاوت باشن، به هر حال نماینده آمریکا هستن. شما موقعی که بین علی باقری و اسماعیل قاآنی از نظر سیاست خارجی آمریکا تفاوت قائل میشی، این مشوقیه برای دولت ایران که این کار رو انجام بده. علت اینه که دولت ایران این کارها رو جرأت میکنه انجام بده به خاطر اینه که یک ضرب شست محکم جلوش نبوده. موقعی که در دولت قبلی امریکا محکم با جمهوری اسلامی برخورد شد در خلیج فارس، گفتن اگر قایقات بیاد مزاحمت ایجاد کنه میزنیم، قایقات دیگه نیومدن. یا در موارد دیگه‌ای که با دولت ایران خیلی محکم برخورد شد، دولت ایران خودش رو جمع کرد. دولت ایران از سیاست بایدن، از مماشاتش که برای حفظ مذاکرات هسته‌ای حاضر هر چیزی رو سرپوش بذاره و ندیده بگیره، به نظرم داره سوء استفاده میکنه. ولی باید توجه داشته باشیم
اگر چشم بر نقض حقوق بشر در ایران ببندیم، کار به بمبگذاری در بروکسل میبنده. اگر چشم بر دیپلمات بمبگذار در بروکسل ببندیم، کار به کشتن جان بولتون میرسه و اگر چشم بر کشتن جان بولتون ببندیم، کار به کشتن رئیس جمهور ایالات متحده میرسه. ممنونم از تو. مراد ویسی همکارم اینجا در استودیو و همینطور آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لندن با ما. تایمز اسرائیل گفته مقامات اسرائیلی بر این باورند که بازگشت جمهوری اسلامی به توافق هسته‌ای نامحتمل و خوشبینی مقامات اروپایی در این زمینه ساختگیه. به نوشته نشریه اسرائیل دلیل امیدواری مقامات اروپایی رو بالا بردن فشار بر تهران برای تصمیم گیری میدونه. در این گزارش اومده که جمهوری اسلامی با وجود فشارها علاقه‌ای نداره توافق جدید رو امضا کنه، چون این توافق نسبت به اونچه که 7 سال پیش امضا شد امتیاز بیشتری برای اونها نداره. این نشریه همچنین گفته با اینکه بعضی از اعضای تیم مذاکره کننده هسته‌ای از پیشنویس جدید راضی‌اند، اما رهبر جمهوری اسلامی کاملا با پذیرش اون مخالفه. همزمان حسین شریعت مداری نماینده علی خامنه‌ای در روزنامه کیهان این پیشنویس رو فاجعه بار خونده و گفته مذاکرات وین تا امروز به هیچ نتیجه‌ای که جمهوری اسلامی خواهانش بوده نرسیده. رضا گوهرزاد روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از ایرواین کالیفرنیا با ماست. آقای گوهرزاد، با توجه به آنچه که تایمز آف اسرائیل یا تایم اسرائیل داره میگه و با توجه به آنچه که از تهران کم و بیش داریم میشنویم، به نظر میاد که دیگه بازگشت به برجام از نظر ایران دست کم با متن فعلی غیر قابل امکانه. اینطور نیست؟ درود من هم بر شما و سپاس از دعوت به برنامه. ببینید، من برنامه بخشش پیشین برنامه شما رو گوش میکردم، خیلی جالب بود. آقای ویسی اشاره کردن به مدل برخورد هیئتی. چند سال پیش گاردین نوشته بود که وقتی ایرانی‌ها بهتون تعارف میکنن این رو باور نکنید، تنها در یک جا باور کنید و اون است که سر میز شام در یک جای رستورانی پدر بزرگ همه که اونجا باشه به شما بگه که پول رو من حساب میکنم. به این ترتیب یعنی ایرانی‌ها سیاستشون مدل هیئتی بازاری، من یک بازاری بهش اضافه میکنم، هستش. به نظر میرسه بر اساس اون چی که تایمز اسرائیل نوشته یا رویترز بهش اشاره میکنه یا دیگر رسانه‌های جهانی اشاره میکنن، ممکن است که برجام به پایان خودش رسیده باشه و همونطور که کیهانی‌ها میگن خب فرجامی نداشته. ولی یادمون باشه همون گونه که میگیم حکومت آمریکا فقط این جناح و یا اون جناح نیست، باید همه رو نمایندگی کنه، ولی به نظر میرسه که ایران رو کیهان و بیت خامنه‌ای از یک سو و شماری از کسانی که در بخش وزارت خارجه هستن در سوی دیگر دارن نمایندگی میکنن. حتی خود آقای باقری کنی یکی از مخالفان برجامه، در دوره‌های گذشته مخالف بوده، حالا نمایندگی داره میکنه. برای همین هم هست که تونتون میخواد بره ایران یا مسکو پرسش کنه. به نظر میاد که تا اندازه‌ای برجام در بخش چانه‌زنی نهایی گیر کرده. ممنونم از شما. رضا گوهرزاد روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از ایرواین با ما. به گفته شبکه خبری CNN، آموزش نیروهای روسیه برای استفاده از پهپادهای رزمی ایران شروع شده. یک مقام آمریکایی به CNN گفته تعدادی از مقام‌های روس طی چند هفته گذشته در یکی از مراکز نظامی جمهوری اسلامی در حال آموزش و یادگیری شیوه کار کردن با این پهپادها بودند. گفته میشه پهپادهای شاهد 129 و شاهد 191 دو مدلی هستند که بیشتر از بقیه مورد علاقه روس‌ها بودند. شاهد 129 مدل کپی شده یک پهپاد ساخت فرانسه است. این پهپاد توانایی حمل 4 موشک هوشمند رو داره و به دقت در هدفگیری مشهوره. شاهد 191 اما برگرفته از پهپاد شناسایی RQ-17 ارتش آمریکاست. این پهپاد قابلیت حمل 2 بمب 50 کیلویی رو داره. سپاه پاسداران از هر دو این پهپادها قبلا در سوریه و عراق استفاده کرده. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی از واشنگتن با ما. آقای ندیمی، اما و اگرهای زیادی بود که آیا واقعا روسیه به دنبال پهپادهای ایران هست یا نه، ولی الان با این گزارش CNN اگر درست باشه به نظر دیگه قاطعانه میشه گفت که روسیه به طور جد دنبال استفاده از پهپادهای ایران در اوکراینه. بله، کاملا درسته. به نظر میرسه که روسیه تعداد زیادی از پهپادهاش رو در این چند ماه جنگ از دست داده و از نظر کلی تکنولوژی پهپادیش هم اونطوری که باید شاید
پیشرفته نیست در مقایسه با کشورهای پیشرفته غربی. در نتیجه نتونسته که اون نیازمندی‌های شناسایی و اطلاعاتی و همینطور تهاجمی خودش رو با استفاده از پهپادها به طور کامل برآورده بکنه و همونطور که عرض کردم با از دست دادن تعدادی از اونها نیاز داره که این جای خالی رو هر چه سریعتر پر بکنه. ما میدونیم که صنعت پهپادی روسیه هنوز خیلی کار داره تا برسه به سطح غرب و تازه مثلا یک گروه کرونشتادت در شمال مسکو داره یک خط تولید برای پهپادهای پیشرفته با برد زیاد و کارایی بالا میسازه. بنابراین هنوز این جای خالی وجود داره و ایران این جای خالی رو داره پر میکنه. صحبت از فعلا 46 فروند درونه که ایران قراره تحویل داده به روسیه و داره وارد خدمت میشه و در نهایت شاید این تعداد به 200 فروند هم برسه. برای آموزش دادن اینا خب تعداد زیادی از این افراد باید در پایگاه‌های ایران و مرکز وزارت دفاع باید آموزش ببینن، مثلا بسته به نوعش بعد روی موتورهای روتکس 914 912 در وزارت دفاع آموزش ببینن، یا اینکه برای موتورهایی که از روی کپی موتورهای چینی هستش در صنایع مادو در نزدیک قم ساخته میشه، اونجا باید برن تکنسین موتور آموزش ببینن. برای تکنسیان‌های بدنه باید برن نمونه اگر اینا ابابیل باشن باید برن در حصار در شاهینشهر یا مال شاهد سپاه باشن باید در همین پایگاه کریمی در کاشان آموزش رو ببینن. در نهایت میشه برآورد کرد که برای 100 فروند درون حدود 200 نفر اینا باید در ایران آموزش ببینن، از خلبان گرفته تا تکنسین‌های مخابرات، تکنسین‌های اپراتور ویدیو، هندلرهای روی زمین و همینطور مکانیک‌های بال و بدنه و موتور این هواپیماها. و البته تعدادی از ایرانی‌ها هم باید همراه اینا برگردن برن روسیه. حدود 2 هفته ممکنه طول بکشه، حداقل 2 هفته بعد شاید بیشتر، و بعد از اینکه برمیگردن روسیه تعدادی از سازندگان این درون ها باید برن روسیه و در نگهداری از اینا و اپریت کردنش باید به اینا کمک بکنن، چون اینا خیلی از اینا از نظر نرم افزاری به خصوص استانداردهای خیلی بالایی ندارن و باید مرتب این دیباگ بشن، مشکلات نرم افزاریشون یا سخت افزاریشون در محل حل بشه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی از واشنگتن. اما در گذشته هوشنگ ابتهاج، شاعر ایرانی ملقب به سایه، در رسانه‌های آمریکایی هم بازتاب زیادی داشته. بعد از روز واقع اون موقع معلوم میشه که بعضی از دوستان میدان وسیع‌تری پیدا میکنن برای تاخت و تاز و حقم دارن. شناختن من کار مشکلی نیست. ما آدمای صاف و صادیت اسوسییتد پرس گفته ابتهاج برای ابتکار در خلق اشعارش و ترکیب فرم‌های سنتی و مدرن با مضامین اجتماعی که عمدتاً بر پایه اشعار مولانا و حافظ هستند، یکی از چهره‌های شاخص در ادبیات ایران و جهانه. بنابر گزارش‌ها هوشنگ ابتهاج با نام مستعار سایه دوشنبه شب به وقت شرق آمریکا در 94 سالگی بر اثر نارسایی کلیه درگذشت. با وجود اینکه تنها یکی از مجموعه اشعار ابتهاج به انگلیسی ترجمه شده، شمار زیادی از منابع خبری آمریکا از جمله واشنگتن پست و ABC نیوز هوشنگ ابتهاج رو به عنوان یکی از چهره‌های تاثیرگذار در ادبیات اجتماعی معرفی کردند. همکارم مرداد قاسمفر اینجا در استودیو با ماست. جالب هستش که آمریکایی‌ها آدم خیلی گمان نمی‌کنه که شاید آقای هوشنگ ابتهاج یا سایه اینقدر شناخته شده باشه، ولی اینجا هم جلب توجه کرده. بله، به هر حال وقتی که یک چهره ادبی مثل هوشنگ ابتهاج 94 سال بخت زندگی نسبتاً بدون بالا پایین زیادی رو داشته باشه در زندگیش و به هر حال زندگی آرامی رو نسبتاً پشت سر گذاشته باشه، چه در سالهای گذشته و چه در سالهای معاصر، قطعاً در عرصه جهانی هم میتونه شناخته بشه در حد نسبی. هوشنگ ابتهاج به هر حال تردیدی درش نیست که همه بزرگان ادبیات معاصر منتقدین مثل غلامحسین یوسفی، شفیع کدکنی یا عبدالعلی دستخیل از منتقدین معاصر ادبیات درباره شعر او و اینکه غزلی که هوشنگ ابتهاج سروده که بیشتر در واقع از
حافظ منتج هست تا مولانا بسیار گفتند و اینکه ابتهاج شاعر بزرگی بود، در این تردیدی نیست، از قله‌های شعر بود. اما نکته‌ای که وجود داره اینه که حالا در این چند روز هم بسیار درباره ابتهاج صحبت شده. من میدونم بسیار از مخاطبان ما اینها رو دیدن، خواندن، شنیدن، ولی نکته که واقعا باید ما بیشتر تاکید بکنیم این هست که شعر ابتهاج در مسیر زمانی خودش یک چیزی رو تجربه نکرد و اون هم تحول بود. شعر ابتهاج بدون تحول در واقع باقی موند، یعنی بجز دوره‌ای که به نیما نزدیک شد و شعر نیمایی رو تجربه کرد که شعر بدی هم نبود نسبتاً، آنچه که او میگفت در قوالب نیمایی، بعد که دوباره به غزل برگشت همون مسیر سبک عراقی رو، سبک حافظ رو در واقع ادامه داد تا انتها و به نوعی بدون تحول شعرش رو پیش برد و به خاطر همینم بسیار مقبول طبع ولی میشه گفت مثلا تو فرهنگ ایرانی یک جورهایی این نوع غزل پاپ به حساب میان در اشعار؟ آره، با تعریفی که حالا ما از پاپ مثلا در فرهنگ غرب داریم شاید اینطور میشه گفت، یعنی در واقع محبوب القلوبه. من فکر می‌کنم هر کسی کودک بزرگسال به شعر سایه گوش بده میتونه ازش لذت ببره، ولی شعر نیما ممکنه یک برداشت خاصی از هنر و شعر باید داشته باشی تا ازش لذت ببریم. همینطوره. در واقع ابتهاج زمین کوبیده‌ای رو که 700 سال 800 سال در شعر ایران کوبیده شده و مخاطب ایرانی با تمام مفاهیم و مضامین اون آشناست، با تعبیرها و تفسیرهایی که در اون به کار میره، با صنایع بدیعی که درش هست، با این آشناس در واقع در مدرسه، در همه جا. بنابراین وقتی که به شعر سایه میرسه خودش رو میتونه در او ببینه. اما آنچه که در مورد سایه ما باید بهش توجه بکنیم این است که زندگی سایه با سیاست خیلی آمیخته بود. این اتفاقی است که باید نمیشه ازش عبور کرد وقتی که به هوشنگ ابتهاج میرسیم. هوشنگ ابتهاج از اوان جوانیش، یعنی بعد از شعر گالیا که حالا یکی از شعرهای مشهوری شد که بعد از 28 مرداد 32 سرود و بسیار از جوانان کمونیست و حزب توده اون موقع اونو مثل برگ زر می‌بردند، تا آخر عمرش بر یک روال در واقع فکری از نظر سیاسی باقی ماند و همین اتفاق هم به نوعی به صورت شمشیر دولبه درباره او الان در قضاوت‌ها دربارش به کار میره. گروهی که دلبسته اون نوع تفکر هستن او رو به همین دلیل بزرگ می‌دارن و گروه بسیار دیگری هستن که در واقع این رفتار رو رفتاری می‌بینن که خیلی به نفع منافع جامعه ایران نبوده. مثلا شما قیاسش کنید با یکی مثل احمد شاملو که بعد از انقلاب ایران خیلی زود در برابر جمهوری اسلامی و اتفاقات اجتماعی ایران موضع خودش مشخص کرد، حتی کتاب ترانه‌های کوچک غربت رو منتشر میکنه. ولی یکی مثل ابتهاج که همسن اوست و با او رفیق بودی یک زمانی، میبینیم همون مسیر رو ادامه میده، هیچ مشکلی در واقع با اتفاقاتی که در ایران حداقل در شعرش ما میبینیم هیچ بازتابی نمییابه و موضع اجتماعی او رو ما نمیبینیم که علیه همه آنچه که در این سالها، در این 43 سال بر مردم ایران رفته در شعر ابتهاج شما هیچ اثری نمیبینید. درباره غزل‌هاش هم در واقع بسیاری در سالهای پس از انقلاب این غزل‌ها رو بسیار بدون عمق توصیف کردند و یه مقدار با احساسات رقیق یا یک جور رومانتیسیسم سیاسی تا حد زیادی در این شعرها هست. ولی بیشترین کاری که کرد در حوزه شعر ترانه بود که بسیاری از اینها در دورانی که در سال 50 تا 56 که برنامه گل‌های رادیو رو در واقع اداره می‌کرد، در زمانی که دوران طلاییش رادیو طی می‌کرد، این شعرها از زبان کسانی مثل شجریان و خواننده‌های دیگری آمد و مردم با شعر او آشنا شدند. شاید یکی از دلایلی که ابتهاج برخلاف هم سلکان و هم نسلان خودش اینقدر الان محبوبیت داره بجز طول عمر بسیار و ثباتی که بر اون زبان مشخص شعریش داشت و زبان ساده، در واقع همین باشه که شعر او رو مردم به رسانه‌های از طریق رسانه‌های مختلف بسیار شنیدن. ممنونم از تو مهرداد قاسمفر، همکارم اینجا در استودیو با ما. خب انتخابات مقدماتی در آمریکا دیروز در 4 ایالت ویسکانسین، ورمانت، مینسوتا و کنیتیکت برگزار شد. در ویسکانسین تیم مایکلز نامزد مورد حمایت ترامپ موفق شد بر نامزد مورد حمایت جریان اصلی حزب و آقای مایک پنس غلبه کنه تا در انتخابات نهایی در مقابل فرماندار دموکرات در این ایالت قرار بگیره. در منطقه 5 انتخاباتی مینسوتا، ایلهان عمر نماینده جناح چپ حزب دموکرات به سختی بر رقیب خودش پیروز شد. آرش غفوری تحلیلگر سیاسی از استودیو ما در واشنگتن با ماست. با خانم عمر شروع بکنیم. خیلی به سختی تونست موفق بشه.
آره دیگه، خانم عمر جزو گروه جوخه حزب دموکرات، یعنی چپ روترین های دموکرات ها هستن. 6 نفرن کلا تو مجلس نمایندگان فعلا، هی میخوان تعدادشون هم افزایش بدن، ولی خب ایشون برنده شد. رقیبای قبلی یعنی اعضای دیگه این گروه جوخه مثلا خانم کوری بوش که قبلا توی انتخابات بود و موفق شد که پیروز بشه، توسط گروه‌های بخش‌های از استقلال جریان اصلی حزب دموکرات که عقاید اینا رو قبول ندارن مورد به قول معروف چالش قرار گرفتن، ولی به هر حال برنده شدن. آقای غفاری صدای منو دارید؟ من بله صدای شما دارم. عرض کردم وضعیت مابقی ایالتایی که دیروز انتخابات درشون بود. ویسکانسین از همه‌شون مهمتر بود دیگه که ما میدونیم آقای تیم مایکلز که موفق میشه خانم ربکا کلیفیش رو شکست بده. به این واقعیتش اینه که تیم مایکلز فقط آقای ترامپ ازش حمایت کرده بود. خانم کلیفیش رو کل جریان حزب، یعنی مایک پنس، سارا هاکبی سندرز یا مثلا تد کروز و فرماندار قبلی اسکات واکر برند از ایشون حمایت کرده بود، ولی در نهایت شکست میخورن. خانم کلیفیش وقتی که وارد رقابت میشه اصلا تصور نمیکرد که این توی انتخابات رقابت‌های مقدماتی رو ببازه، چون خانم کلیفیش و آقای اسکات واکر توی ویسکانسین اینا کسایی بودن که از جنبش تی پارتی تو آمریکا میان بیرون، از سال 2010 به بعد مطرح میشن. نماد مثلا قانونگذاریشون آقای رمپال هست، مایک لی هست، جیمی جردن هست توی کنگره آمریکا، و نماد اجراییشون همین اسکات واکر فرماندار قبلی و خانم کلیفیش. خود خانم کلیفیش میگه، اصطلاحی داره میگه من تی پارتی مام، یعنی من مادری از جنس تی پارتی هستم، جنبش درون حزب جمهوری خواه. ولی خب اینا در نهایت نتونستن موفق بشن دیگه، یعنی جلوی آقای ترامپ کم آوردن. ممنونم از شما. آرش غفاری، تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیوی ما در واشنگتن. ممنون که در این 24 ما رو همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از سانتا مونیکا در کالیفرنیا به پایان میبریم.